با درود بر شما ملت نمک نشناس، امیدوارم که حالتون خوب باشه. هنرپیته عزیزتون هستم، مدتی نبودم به خاطر این بودش که خب بالاخره مشغول به فعالیت بودم و یه کارهای ساختمانی صورتی اینا هم بودش که به آقای دکتر گفتم که اصلا بکوبه از نو بسازه. دلیلش شاید این هست که بعضی منو نشناختید. دندون‌ها رو هم از روی مدل آدامس خروس نشان گفتم که اون مدلی باشه، همه رو کنار هم بذاره. اینا که در ویدیوهای جدید خواهید دید. خیلی دلم براتون تنگ شده بود، سرم میرود از خیش، از گوشه گوشه فرو میریزم تا بوی گندم بوی عطرم در میآید. ببینید عزیزان، من در گذشته راهکارهای زیادی رو به شما یاد دادم، از تجربیات خودم بسیار استفاده کردم، به شما یاد دادم و باز بار دیگر هم میخوام این تجربه زندگی رو به شما یاد بدم و که شما هم بتونید استفاده کنید. این راهکارهای جدیدی که باعث موفقیت من در زندگی شده. یک از ببینید قبلا ها یادتون باشه، من سال پیش بوداره بهتون گفتم که اصلا نخورید، گوشت نخورید، مرغ نخورید، برنج نخورید، میوه نخورید، اصلا کوف بخورید. یادتون میاد؟ الان راهکار جدیدی براتون دارم. راهکار جدید من الان این هست که همه چیز رو اصلا ثبت کنید. ببینید مثلا راه میرید ثبت کنید، هرچی میخورید ثبت کنید، غیبت میکنید ثبت کنید، فحش خواهر مادر میدید ثبت کنید، اصلا همه رو بشنید ثبت کنید، جزوه درست کنید، مثل جزوه اعلامیه اینا، کاغذ مداد دستون بگیرید ثبت کنید. خیلی به راه موفقیت شما در زندگی اثر خواهد گذاشت. ببینید مثلا من امروز نهارم رو ثبت کردم، یه پرس سلطانی با یه کاسه بزرگ آش کنارش، آش جو، بعد 4 تا لنگ مرغ بود و اینا با زرش پلو در کنارش. مثلا اینا همه رو که خوردم برای نهار، اینا همه رو ثبت کردم. بعدش قدم هایی که برداشتم از میز نهارخوری بود تا تخت خواب. خب خوابه بعد از ظهر، بعد اون هم خوردن باید دوباره ثبت میکردم دیگه. به هر بدبختی بود بعد از اونا خودم رو رسوندم، با قدم هامو رسوندم به تخت خواب، اونجا که دراز کشیدم که اینا هضم بشه. دوباره اونو ثبت کردم، بعد تلفن رو برداشتم. یه غیبت دیگه پشت سر شماها با دوست آشنا با بقیه هنرپیته ها یه مقداری با اونا صحبت کردم، اونا همه رو ثبت کردم و اینا. شما باید همین مدلی باید این کار رو انجام بدید اگه میخواید موفق بشید در زندگی، مثل مانند من بشید. آره دیگه عزیزان، برید همه رو ثبت کنید. میخواید لاغر شید، میخواید موفق شید، میخواید مرفه شید، میخواید مثل من شید، همه رو فقط ثبت کنید. ثبت کرده برید. بالا باز خوبه بهتون میگم ثبت کنید. سال پیش که اصلا بهتون گفتم نخورید، گفت بخورید. باز الان بهتون میگم بخورید. آب دو خیاره رو بخورید، نون پنیر سبزی رو بخورید، ثبتش کنید. 4 تا اتوبوس باید سوار شید، از این ور شهر بدید اون ور شهر سر کارتون، ثبتش کنید. اینا همه باعث موفقیت و لاغر شدن و مرفه شدن شما میشه. این اداره ثبت احوال، فقط شما ثبت کنید برید دیگه. تجربه دیگه فعلا ندارم. این بزرگترین تجربه ای بود که میتونستم بهتون یاد بدم. سرم میرود از خیش، از گوشه گوشه فرو میریزم تا بوی گندم و عطرم و اینا همه در میآید. راستی مدل دندونام هم از روی آدامس خروس نشان ماکت برداشتیم. همونجوری به آقای دکتر گفتم یکی کنار هم دیگه بذارید این آدامس خروس نشان. آره فعلا خداحافظ تا تجربه های بعدی. یادتون باشه ثبت کنید، همه رو بنویسید جزوه به جزوه. برم این صورتمو بشورم، انقدر ماتیک مالیدم فکر کنم 2 هفته طول بکشه من اینا رو پاک کنم. فعلا خداحافظ.